خب بریم سراغ ادامه این درس. اینجا یک سوالی رو در مورد مقیاس دمایی و در واقع مقیاس بندی یا درجه بندی دماسنج ها داریم که با حل کردنش یه مقدار درکمون بهتر و عمیق‌تر خواهد شد در مورد ریاضیات این کار. سوال چی میگه؟ میگه در مقیاس دمای بنزین یعنی درجه بنزین دمای یخ زدن C6H6 برابر 0 درجه بنزین معادل 5.5 درجه سانتیگراد، دمای جوش آن 100 درجه بنزین معادل 80 ممیز یک دهم درجه سانتیگراد است. در این مقیاس دمای جوش آب چقدر است؟ ببینید 4 تا عدد به ما داده و این 4 تا عدد ما برای ما کافی هستن که مقیاس درجه بندی رو انجام بدیم. حد بالا و حد پایین رو به ما داده و بر حسب درجه سانتیگراد هم اون حد بالا و پایین رو دوباره مشخص کرد. یعنی ما راحت میتونیم در واقع معادله تبدیل دمای سانتیگراد به بنزین رو به دست بیاریم. همونطور که برای فارنهایت با هر روشی که به دست می آوردیم، مثلا چطور فارنهایت رو با یه معادله تبدیل می‌کردیم به سانتیگراد یا سانتیگراد رو به فارنهایت، اینجا هم دوباره همین خواهیم کرد. معادله عمومی ما به این شکل هست که بنزین مساوی است با آ ضرب در یه چیزی ضرب در دمای سانتیگراد و علاوه یه چیز دیگه. این چیز که میگیم این عددهای ثابتی هستن که در واقع باید پیداشون کنیم. اگه یادتون باشه برای فارنهایت اینطوری به دست آورده بودیم، درسته؟ دقیقا معادله تبدیل دمای ما همیشه به این صورت خواهد بود و اینطوری در واقع باید نوشته بشه. خب یه معادله عمومی خط هستش. حالا اطلاعاتمون رو اینجا بنویسیم. گفته که اگه دمای بنزینی ما در واقع 0 درجه بنزین باشه، اینو بذاریم B1 یا بنزین یک، تا یک ما 5.5 درجه سانتیگراد و اگه دمای بنزین ما 100 درجه بنزین باشه، تا دوی ما اون وقت 80 ممیز یک دهم درجه سانتیگراد خواهد. این اطلاعات رو میبریم قرار میدیم داخل معادله تا A و B به دست بیاد. ببینید این یکی از روش های حل هست. چون دارین در مورد یک خط مشخصا صحبت میکنید. ببینید این B رو شما Y در نظر اگر Y در نظر بگیرید، تتا رو اگه X در نظر بگیرید، معادله به این شکل در میاد. خب این معادله خیلی برامون آشناست دیگه، درسته؟ خاطرتون هست این کار رو توی سال نهم چطوری انجام میدادی؟ اینجا همونه، معادله خط رو نوشتیم و فقط کافیه که یک سری ضرایب اعداد ثابت که اینجا A و B هستن رو پیدا کنیم با نقطه یابی. چند روش برای این کار سال نهم شما بلد شدید، یاد گرفتید. اینجا هم دقیقا همون کار رو قراره تکرار. خب ما این نقطه ها رو به صورت ریاضی من میخوام حل کنم. این نقطه ها رو داخل معادله قرار میدیم. اگه اینجا صفر باشه، ببین این اولیه رو قرار میدیم. صفر باشه آ ضرب داره به جای تتا 5.5 درجه و به جای بی هم که دید عدد نداریم، باید خود بی رو قرار بدیم. بعدی 100 آ ضرب داره تتامون 80 ممیز یک به علاوه بی. خب این عملا یک دستگاه معادله دو مجهولی شد که ما میتونیم خیلی راحت حلش کنیم. من اینجا خیلی راحت کافی که اینا رو از هم منها کنم، پایینی رو از بالایی منها میکنم. 100 مساوی است با آ ضرب، ببین این ضریبه 80 ممیز یک دهم آ منهای 5.5 چقدر میشه؟ 74 و 6 دهم خواهد بود. 74 و 6 دهم A. B ها هم که با منهای شدن از هم صفر میشن، بنابراین A مقدارش اینجا راحت به دست میاد.
100 تقسیم بر 74.6 نیازی هم نیست. من اینجا نیازی نمیبینم که بخوام اینو حل کنم. توی سوالات المپیاد، تو بحث المپیاد ماشین حساب ندارید، وقتیتون که به هر حال تا حدودی، البته وقت زیاد دارید ولی تا حدودی وقت محدودی به هر حال همه جا. شما اتفاقا دقتتون کم میشه اگه این حساب کنید بیایید به طور تقریبی بذارید. اما بهتر به صورت کسری بمونه، آخر سر توی محاسبات اگر لازم شد ساده سازی انجام میشه. حالا ما A رو به دست آوردیم، معادلمون به این شکل تغییر کرد. حالا میتونیم بنویسیم B مساوی است با 100 74.6 ضرب در تتا به علاوه B. الان این B رو باید به دست بیاریم. اطلاعات رو دوباره جایگذاری میکنیم داخل معادله. اطلاعات بعدی رو توی معادله جایگذاری میکنیم و اینجا مینویسیم. خب نیاز نیست دوتا بنویسیم. یکی از این جفت اطلاعات، در واقع یکی از این جفت نقطه ها رو انتخاب میکنیم داخل معادله قرار میدیم. من این بالاییه رو میذارم چون یه صفری داره دیگه، به هر حال صفر کارمون رو آسون تر میکنه. به جای b میذارم 174.6 تتا به علاوه خب به جای تتا هم حواسم، به جای تتا هم که 100 رو باید بنویسیم. 80 5.5 رو، معذرت میخوام از این حواس پرت به علاوه b. این هم میتونیم انجام بدیم. از اون ور میتونستیم به جاش عددهای دیگه هم قرار بدیم. خیلی خوب، این یک معادله تک مجهولیه دیگه. b مساوی است با منفی 5.5 ضرب در 100 تقسیم بر 74.6. ضرب و تقسیم رو که انجام بدیم، اجازه بدید من ضرب و تقسیمش رو انجام بدم. b به دست میاد منفی 7.37. b هم به دست اومد. حالا دیگه معادلمون کامل شده. من اینجا پایین در نهایت به دست میارم یه دونه اطلاعات اینجا به دست آوردیم، یه دونه اطلاعات اینجا به دست آوردیم. به معادله جایگذاری کنیم کامل خواهد شد. تتا و منهای 7.37. خب حالا که معادله رو به دست آوردیم، از ما مسئله چی خواسته؟ گفته که در این مقیاس دمای جوش آب چقدر است؟ دمای جوش آب ما میدونیم توی تتاس مساوی 100 درجه سانتیگراد اتفاق میفته. درسته؟ این تتا رو 100 قرار میدیم داخل معادله. 100 ضرب در، به جای تتا 100 می نویسم، تقسیم بر 74.6 منهای 7.37. ضرب و تقسیم ها رو که انجام بدیم این میشه 10,000 تقسیم بر 74.6. ضرب تقسیمش که انجام بدیم نهایتا به دست میاد حدودا 126 ممیز 7 درجه بنزین. خب که اونم توی گزینه ها به گزینه 3 نزدیکتر از هم است. خب با هم بریم سراغ مثال دوم. به مثال دوم گفته که دماسنجی که طریقه مدرج کردن آن معلوم نیست دمای 5 درجه و 50 درجه، دمای منفی 20 درجه را 10 درجه نشان میدهد. این دماسنج در چه دمایی با دماسنج سلسیوس یک عدد را نشان میدهد؟ خب اینم تا حدود زیادی مثل مثال قبلی هست. یه تفاوت کوچولویی فقط توی بخش آخر ساتو چیزی که از ما خواسته وجود داره که اونم با هم خواهیم دید. مسئله پیچیده ای نیست. ما اسم این دماسنج نامعلوم رو بیاید x بذاریم. یه x بزرگ اینجا میذاریم که نشون دهنده اون دمای نامعلوم باشه. میخوایم اینو ارتباطش رو
در واقع معادله تبدیلش رو با درجه سلسیوس به دست بیاریم. میگیم آ تتا به علاوه بی. خب حالا اطلاعات ما چی هستن؟ میگه که x1 مون مساوی است با 50 درجه x مثلا. حالا ما اینطوری می‌نویسیم که در اون صورت تتا 1 مون 5 درجه سانتیگراد. خب x2 مون چطور؟ 10 درجه x که در همون دما تتامون منفی 20 درجه سانتیگراد. حالا دوباره اینا رو توی معادله میتونیم قرار بدیم. من میخوام اینجا یکم با روش متفاوت تری از سوال قبل حل کنم. بیاید یه بارم امتحان کنیم ببینیم چطور میشه. خب حالا اینجا ابزار رسم رو جایگذاری نکردم، رسم بردار رو. به هر حال خب اینو بیایم به صورت یک در واقع نمودار و به صورت یک خط ترسیمی حل کنیم. فرض کنید نمودار افقیمون تتا باشه، نمودار عمودی رو x در نظر بگیریم. البته این شکل خوبی نیست، یکم باید اصلاحات داشته باشیم. اینطوری بکشیم شکل. خب که نمودار عمودی رو x در نظر بگیریم، افقی رو تتا در نظر بگیریم. چرا من ببین نمودار عمودی رو من چرا x در نظر گرفتم؟ اینجا اگه معادله خط باشه ایگرگمون x شده دیگه. حالا اسم x و y نباید خیلی گولمون بزنه. نمودار عمودیمون به جای ایگرگ شده x. به این خاطر است که به این شکل رسم کردم. حالا تتا یکمون اگه 5 درجه باشه xمون 50 خواهد بود. اینجا تتا یک، اینجا 5 باشه. یکم نزدیکتر به نمودار بکشم. اینجا 5، اینجا اگه 50 باشه. یک چنین نقطه ای رو ما داریم. خب این نقطه اول. نقطه دوم کجاست؟ نقطه دوم تتا منفی 20 درجه و xمون هم که 10 درجه است. یک چنین نقطه ای رو باز خواهیم داشت. یک خط به دست اومد. حالا ما چطور میتونیم این خط رو به معادله تبدیل کنیم؟ چطور معادله این خط رو میتونیم بنویسیم؟ باز سال نهم چی یاد گرفته بودیم؟ اول باید شیب رو حساب کنیم. شیب تغییرات ارزی رو تقسیم بر تغییرات طولی قرار بکنیم. اینجا 10، 50 تا 10 40 تا فاصله است. این فاصله هم که 25 تاست دیگه، 5 به علاوه 20. در واقع ما شیب رو بخوایم به دست بیاریم، شیب همون A هست، A ما هست. A مساوی است با 40 تقسیم بر، حالا 40 از کجا اومد؟ من اینم میتونم باز کامل بنویسم. 50 منهای 10 میشه 40. 5 منهای منفی 20 میشه 25. میشه 40 25 هر دو به 5 بخش پذیرن، میشه 8 پنجم. اونم معادل 1.6 خواهد شد. بنابراین معادله خط ما اینطوری اولش به دست میاد. y مساوی است با 1.6 تتا به علاوه b. خب اینا به دست آوردیم. دوباره یکی از این اطلاعات رو توی معادله قرار میدیم تا مجهول دوممون یعنی b ارز از مبدأمون یعنی این نقطه به دست بیاد. حالا به جای x من میذارم این دیتا های اول رو میذارم. 50 مساوی است با 1.6 ضرب در 5 به علاوه b. خب این 1.6 ضرب در 5 میشه 8. از 50 کم میکنیم b به دست میاد 42.
خب معادله ما دیگه کامل شد. پس این به دست اومد. یکم جا کوچیکه، من تاچ پدم خیلی بزرگ نیست که بتونم ریز و راحت برای رزولوشن بالا بنویسم. اینجا معادله اینطوری به دست میاد: x مساوی است با 1 ممیز 6 تتا به علاوه 42 و معادله خط رو یا معادله تبدیل دوتا واحد دمایی رو به دست آوردم. حالا گفته این دماسنج در چه دمایی با دمای سلسیوس یک عدد را نشان میدهد. ببینید ما باید این اطلاعات صورت مسئله رو به شکل ریاضی در بیاریم. یعنی چی؟ یعنی چی هر دو تا یک عدد رو نشون بده؟ یعنی ایکسمون با تتا برابر بیاد. مگه ممکنه؟ بله، چرا ممکن نیست؟ یعنی ایکسمون با تتا برابر بشه. پس من توی این معادله کافیه به جای ایکس تتا بذارم. میشه تتا مساوی 1 ممیز 6 تتا به علاوه 42. حالا یه معادله یک مجهولیه، از 1 و 6 یکیشو کم میکنیم، در نهایت میشه -6 تتا مساوی 42. طرفین رو تقسیم بر -6 اگر بکنیم تتا به دست میاد -70 درجه سانتیگراد و جواب نهایی باز گزینه 3 خواهد بود.